خب دوستان عزیز، معرفی سایت کابل جان بود. واقعا برای هر افغان افتخار است. اولین سایت اجتماعی که در افغانستان ساخته شده توسط یک افغان و جالبی که در ظرف یک ماه 30,000 اشتراک کننده داشته در این سایت. خب موضوعات دیگر جالب برنامه با همکارم آقای امیری. معرفی گوشی HTC که دارای سیستم عامل فایرفاکس است، اما بدبختانه قبل از رسیدن به بازار هک شد و اینکه چگونه هک شد می‌بینیم. هک اسمارت فون HTC HD2 و اجرای سیستم عامل فایرفاکس بر روی آن. گوشی HTC HD2 یکی از محبوب ترین گوشی ها نزد برنامه نویسان است که تا اکنون ساخته شده است. این گوشی وقتی معرفی شد ویندوز موبایل را اجرا می کرد، اما بعد از مدت این گوشی هک شد و توسعه دهندگان نتوانستند سیستم عامل های مختلف از جمله اندروید نسخه 4.1 جیلی بیلی، اوبونتو و حتی ویندوز RT را روی آن با موفقیت اجرا کنند و اکنون نوبت به فایرفاکس OS رسیده است. اکنون سیستم عامل تازه معرفی شده فایرفاکس توسط توسعه دهندگان سایت XDA روی HTC X2 قابل اجراست، اما متاسفانه فعلا این سیستم عامل پورت شده روی HTC H2 دارای مشکلات در زمینه‌های عدم توانایی شناسایی سیم کارت، صدای ضعیف، دوربین و حافظه است. اما ناامید نشوید. اگر علاقه دارید سیستم عامل فایرفاکس را روی HTC H2 اجرا کنید، توسعه دهندگان آن قول داده تا به زودی نسخه بدون باگ آن را ارائه خواهند کرد. احتمالاً تا چند روز آینده این آپدیت از راه برسند. توجه داشته باشید که فلش زدن این سیستم عامل روی HTC HD2 را با مسئولیت خود قبول کنید، زیرا ممکن است با انجام اشتباه دستگاه شما دچار مشکل شده و گارانتی آن از بین برود. پس اگر اطمینان دارید که میتوانید به درستی این کار را انجام دهید، آن را دانلود و روی گوشی خود فلش کنید. این روزا دوستای عزیز، بازار هک شدن در دنیای فناوری جزئی از هیجاناتی بازار است. هر شرکت و هر کمپانی که یک نرم افزار یا سخت افزار میسازه، قبل از رسیدن از او به بازار توسط هکرها هک میشه. گاهی هک شدن به نفع از این شرکت ها میشه که اونا قبل از اینکه محصول خود به شکل رسمی به بازار معرفی کنن، نواقص از این از طریق همین هک شدن ها پیدا میکنن و گاهی به ضرر بعضی شرکت ها که به نابودی از اونا تمام میشه. و این هک شدن ها هم کمپنی‌های به خصوص خود داره. و اما موضوع دیگر برنامه، معرفی ویندوز آبی یا در اختیار گذاشتن ویندوز آبی به شکل رایگان در دسترس کاربران. ویندوز آبی همون نسخه از ویندوز 8 است که به شکل رایگان تحت نام ویندوز آبی به خدمت او کسایی که استفاده میکنن قرار گرفته. معلومات مفصل در این مورد داریم. این معلومات با هم میبینیم، همچنان موضوعات دیگر برنامه باقی مانده. مدیران مایکروسافت اعلام کردند که این شرکت قصد دارد ویندوز آبی را به صورت رایگان در دسترس کاربران فعلی ویندوز 8 قرار دهد. ویندوز آبی نسخه اپدیت شده از ویندوز 8 است که مایکروسافت قصد دارد آن را در ماه‌های پیش رو وارد بازار کند. خانم تامی لیرویلر، مدیر مالی ویندوز در شرکت مایکروسافت، از جمله کسانی است که این موضوع را تایید کرده است و گفته است که این نسخه جدید ویندوز 8.1 نام خواهد داشت
که لقب ویندوز آبی به آن داده شده است. خانم ریلر چندی پیش اعلام کرده بود که مایکروسافت قصد دارد در سال جاری نسخه بروز شده ویندوز 8 را روانه بازار کند. هنوز زمان دقیق عرضه این نسخه از ویندوز 8 اعلام نشده است، اما برخی گمانه‌زنی‌ها تایید نشده حاکی از این است که مایکروسافت آن را در ماه آگوست امسال در دسترس کاربران قرار خواهد داد. جولی لارسون گریس، سرپرست مهندسان ویندوز نیز هفته پیش اعلام کرده بود نسخه آزمایشی ویندوز آبی تا پایان ماه ژوئن منتشر خواهد شد. اما بدبختانه که ویندوز آبی هنوز وارد افغانستان نشده و اون نسخه ویندوز 8 که شما استفاده میکنید نسخه تقلبی از او است که دستکاری شده کشورهای همسایه است. امیدوارم روزی از ویندوز آبی هم ما بتونیم استفاده کنیم. اما در این قسمت برنامه می‌پردازیم به معرفی سایت جیمیل که در اختیار هر کاربر 1 جیبی حافظه قرار می‌دهد. معلومات بیشتر از همکارم. در اول اپریل 2004 برابر با 13/1/83 خبرگزاری‌های مرتبط با کامپیوتر و اینترنت در دنیا خبر عجیب و جالب منتشر کردند که به مانند انفجار یک بمب در اینترنت سر و صدا به پا کرد. عنوان خبر این بود: گوگل سرویس ایمیل جدید را ارائه می‌کند که فضای معادل 1 گیگابایت را برای یگان در اختیار کاربر قرار می‌دهد. این خبر به قدر غیر قابل باور بود که در ابتدا کاربران اینترنت تصور کردند که این خبر دروغ اول اپریل باشد و این امر واقعیت ندارد، تا اینکه برخی از مقامات مسئول شرکت گوگل در گفتگو با خبرگزاری‌های معتبر صحت این خبر را تایید کردند و بر میزان تعجب کاربران افزودند. گوگل که خود از دید اکثر کارشناسان قوی ترین و سریع ترین موتور جستجو در اینترنت می باشد، همکنون قدم در میدان رقابت ایمیل گذاشته است. مطمئنا مدیران دو سایت بزرگ سرویس دهنده ایمیل یعنی یاهو میل و هات میل برخلاف کاربران از شنیدن خبر ارائه ایمیل 1 گیگابایتی توسط گوگل به شدت نگران شدند، چرا که در صورت تحقق وعده های گوگل در مورد سرویس ایمیل جدیدش به طور قاطع یاهو و هات میل اکثر از کاربران خود را از دست خواهند داد و همه مسئولان یاهو به آنجا رسید که این شرکت وعده داده است که حجم میل باکس کاربران و وفادار خود را که این سرویس را ترک نکنند به 100 مگابایت افزایش خواهد داد. همچنین در این مدت یاهو ظرفیت ایمیل برخی از کاربران خود را به طور شناسایی و رندوم به 100 مگابایت افزایش داده تا بتواند تا حد اطمینان و اعتماد عمومی را به سوی خود جلب کند. شرکت گوگل برای ایمیل رویایی و 1 گیگابایتی خود نام جیمیل را انتخاب کرده است و دامین gmail.com را نیز برای آن در نظر گرفته است. البته از طریق آدرس gmail.google.com نیز می توانید وارد جیمیل شوید. شعارهای گوگل درباره سرویس ایمیلش نیز جالب است. شما 1000 مگابایت فضای رایگان را در اختیار دارید، پس نیازی به پاک کردن حتی یک نامه هم ندارید و ما برای شما فضای به گنجایش 500,000 صفحه ایمیل در نظر گرفتیم. البته سرویس ایمیل گوگل با مخالفت‌های جدی نیز روبرو شد و گزارش برخی خبرگزاری‌ها مخالفت‌های صورت گرفته از آنجا ناشی می‌شود که گوگل قصد دارد ایمیل‌های دریافت شده توسط کاربران را بررسی کرده و در زمینه تبلیغاتی از آنها بهره ببرد و این روش یکی از راه‌های درآمد شرکت خواهد بود. با گزارش خبر سایت iritn.com به نقل از ZDNet، سناتور فیگورا گفت: به نظر ما این یک تعرض کامل به حریم خصوصی است. این موضوع شبیه به داشتن یک بیلبورد بزرگ تبلیغاتی در وسط خانه است. وی در ادامه افزود: ما از شرکت گوگل درخواست کرده ایم تا در مورد این سرویس ایمیلشان تجدید نظر کنند. برای مثال کاربری که پیام درباره انفلوئنزای دوستش دریافت می‌کند شاید در کنار آن آگهی‌هایی را برای معالجه سرماخوردگی و انفلوئنزا نیز دریافت کند. با وجود تمام مخالفت و در میان کاربران و شرکت‌های رقیب، گوگل ارائه بیتا و آزمایشی جیمیل را آغاز کرد. برای این منظور
دعوتنامه‌های برای برخی از افراد از جمله وبلاگرهای قدیمی و با سابقه ارسال شد و از آنها خواسته شد که در جیمیل ثبت نام کنند و مدت با آن کار کنند و سپس نظرات، انتقادات و پیشنهادات خود را پیرامون جیمیل به مسئولان گوگل ارائه دهند. پس از مدت گوگل به منظور افزایش تعداد تست کنندگان این سرویس برای وبلاگرهای فعال در سایت بلوگر که این سایت نیز متعلق به شرکت گوگل می باشد نیز امکان ثبت نام را در جیمیل و استفاده از این سرویس مهیا کرد. در ابتکار جالب توسط گوگل به تمام افراد عضو در جیمیل 2 عدد دعوتنامه سفید تعلق گرفت که از این طریق افراد عضو می توانستند 2 نفر از دوستان خود را نیز به ثبت نام در جیمیل دعوت کنند. ارزش این دعوتنامه ها به حد رسید به طوری که خرید و فروش دعوتنامه های جیمیل به تجارت پرسودی تبدیل شد. به عنوان مثال چند پیش یک دعوتنامه جیمیل در سایت ایبای به قیمت $202 فروخته شد. البته گوگل وعده داده است که به زودی و پس از دریافت نظرات کاربران و برطرف کردن مشکلات احتمالی این سرویس را عمومی می کند و از ثبت نام را برای عموم آزاد می کند. شروع کار با جیمیل. چنانچه برای اولین بار وارد میل باکس خود در جیمیل شوید، اولین چیزی که نظر شما را جلب خواهد کرد اینباکس آن خواهد بود. اگر شما سرویس پست الکترونیکی یاهو یا سرویس های مشابه استفاده کرده باشید، در اولین نگاه به اینباکس سرویس جیمیل متوجه زیبایی، سادگی و برخی تغییرات ماهرانه آن نسبت به رقبایش خواهید شد. اکثر کاربران معتقدند که شکل و شمایل جیمیل بهتر، ساده‌تر و زیباتر از رقبایش می باشد. برتری های جیمیل از همین ابتدا آغاز می شود. جیمیل تمام نامه های رد و بدل شده بین 2 نفر که عنوان مشترکی دارند را به صورت یکجا و تحت یک کانورسیشن و یا گفتگو نمایش می دهد. یعنی وقتی شما پاسخ یکی از نامه هایتان را دریافت می کنید، در اینباکس علاوه بر نام فرستنده و عنوان نامه، بخش کمی از متن نامه نیز به نمایش در می آید تا شما دید کلی نسبت به آن نامه پیدا کنید. پس از اینکه مدت با جیمیل کار کردید و نامه‌ای را دریافت یا ارسال کردید، متوجه سرعت بی‌نظیر جیمیل می‌شوید. سرعت جیمیل اصلا قابل مقایسه با رقبایش یعنی یاهو و هاتمیل نیست، چون در جیمیل صفحات به طور کامل ریفرش و بازخوانی نمی‌شوند. بنابراین سرعت بسیار بالاست. کافی است شما پس از نوشتن نامه کلیک کوچک بر روی دکمه ارسال بکنید. منتظر اتفاق خاص و یا باز شدن صفحه جدید نباشید. نامه شما ارسال شده است. خب دوستان گرامی، این بود برنامه این هفته ما. خدا کنه طرف توجه شما دوستان قرار گرفته باشد. اما پل‌های ارتباطی بین برنامه و شما همکارم تقدیم شما میکنم. خب دوستان عزیز، طبق معمول هر هفته شما میتونید با شماره 440 367 برای ما زنگ بزنید، انتقادات و نظریات خود بگین و همچنین از طریق صفحه فارسی فیسبوک ما فناوری با ما نظر بدین. همچنان از طریق ایمیل آدرس fanaveri@tv. اینها پل‌های ارتباطی است که شما میتونید نظرات، پیشنهادات و انتقادات خود به برنامه به اشتراک بگذارید. موضوع دیگری در برنامه باقی نمونده. تا برنامه دیگر، بدرود.